درود خدمت شما دوستان عزیز. با 3 ایمیل دیگه من در خدمت شما هستم که مربوط به سطح آتیسفای هستش. ایمیل اول زومافست. یک مهد کودک والدین رو برای جشن تابستانی به مهد کودک دعوت کرده. زومافست در کشورهایی مثل آلمان، اتریش، سوئیس یک سنت و هدفش تقویت حس اجتماعیه. تو این ایمیل از ما 3 تا خواستم داره که حتما باید در داخل ایمیل این 3 نکته رو بنویسیم. یکی گفته که Getränke mitbringen، یعنی با خودتون نوشیدنی بیارین. Kuchen oder Essen mitbringen، البته در صورت امکان هستش. و helfen beim Aufbauen der Stände، یعنی کمک به Aufbauen یعنی سرهم کردن، ساختن. کمک به سرهم کردن، ساختن غرفه ها. خب ایمیلمون رو شروع کنیم به نوشتن. Liebe Frau Thal, vielen Dank für Ihre Einladung. Wir kommen gerne und bringen auch etwas zu trinken mit. Wasser und Saft. خب پس اول ما تشکر کردیم برای دعوتشون و گفتیم که vielen Dank für Ihre Einladung، ممنون به خاطر دعوتتون. و wir kommen gerne، ما میاییم با کمال میل. gerne یعنی با کمال میل. و میتبرینگ یعنی به همراه آوردن و به همراه میاریم. همچنین یک چیزی برای نوشیدن، آب یا آب میوه. خب اگه دقت کرده باشین جمله دوم ما از اینفینیتیو سو استفاده کردیم ولی کما نذاشتیم. ما یک سری افعال رو میتونیم به این صورت بنویسیم چون خیلی خلاصه و مفید هستن. مثل فعل haben، Ich habe auch etwas zu sagen. Ich habe auch etwas zu sagen. یعنی منم یه چیزی برای گفتن دارم. منم یه حرفی برای گفتن دارم. یا habt ihr etwas zu essen؟ چیزی برای خوردن دارید؟ یا ich bitte dich zu kommen. Ich bitte dich zu kommen. ازتون خواهش میکنم که بیاین. یا فعل brauchen. Du brauchst nicht zu kommen. Du brauchst nicht zu kommen. یعنی احتیاج نیست که بیای. ولی منظور اینه که هم درست ترجمهش کنیم، مجبور نیستی بیای. خب ادامه ایمیل. Leider können wir keinen Kuchen mitbringen, aber mein Mann hat eine andere Idee. Wir bringen Luftballons für die Kinder mit. Die meisten Kinder mögen Luftballons sehr gerne. خب چی گفتم متاسفانه leider können wir keinen Kuchen mitbringen. متاسفانه ما نمیتونیم کیک بیاریم. aber mein Mann. ببینید من این ایمیل رو از طرف یک خانم نوشتم چون یک خانم از من درخواست کرده بود توی یوتیوب که این ایمیل رو بنویسم. حالا اگه مرد هستین به جای mein Mann بنویسید meine Frau. aber mein Mann hat eine andere Idee. اما همسر من یا شوهر من یک ایده دیگه ای داره. Wir bringen Luftballons für die Kinder mit. ما به همراه میاریم بادکنک برای بچه‌ها. Die meisten Kinder، اکثر بچه‌ها، mögen Luftballons sehr gerne. اکثر بچه‌ها بادکنک رو خیلی دوست دارن. بعد در ادامه میگیم که mein Mann oder was meine Frau hilft auch beim Aufbauen der Stände. hat am Abend Zeit. یعنی همسر من یا مثلا شوهر من توی درست کردن غرفه ها به شما کمک میکنه. اون بعد از ظهر وقت داره. و در آخرم فیل گوسه و اسمتون رو می نویسید. خب بریم برای ایمیل بعدی. به عنوان مثال شما 2 تا بچه دارین و شما میخواین هر شنبه برین ورزش بکنین و احتیاج دارین به یکی که بیاد و از بچهای شما نگهداری بکنه. حالا توی اینترنت به عنوان مثال شما یه دونه آگهی دیدین و با اون شخص میخواین ایمیل بزنین. Sehr geehrte Frau Meier, ich habe Ihre Anzeige gelesen. Ich brauche am Wochenende eine Kinderbetreuung, weil ich Sport machen möchte. Ich habe Ihre Anzeige gelesen. Ich brauche am Wochenende eine Kinderbetreuung, weil ich Sport machen möchte. خب گفتم که من آگهی شما رو خوندم. من احتیاج دارم که آخر هفته به یک Kinderbetreuung، به یک پرستار بچه احتیاج دارم. حالا کسی که از کودک نگهداری میکنه. چرا؟
چون که من میخوام ورزش بکنم. Ich will jeden Samstag von 14 Uhr bis 17 Uhr zum Sport gehen. من میخوام که هر شنبه از ساعت 2 تا 5 برم برای ورزش. Meine Kinder sind 4 und 5 Jahre alt und sie spielen gern mit Autos und Stofftieren. بچهای من 4 ساله و 5 ساله هستند و خیلی علاقه به بازی با ماشین و عروسک‌های حیوانی هستند. حیوانات عروسکی ببخشید. Haben Sie am Wochenende Zeit? Können Sie auf meine Kinder aufpassen? Wie viel kostet das? خب گفتیم چی؟ Haben Sie am Wochenende Zeit؟ یعنی آخر هفته وقت دارید؟ Können Sie auf meine Kinder aufpassen؟ یعنی میتونید مراقب بچه من باشین؟ Wie viel kostet das؟ هزینه‌اش چقدره؟ Bitte antworten Sie mir schnell. Vielen Dank. لطفاً به من سریع پاسخ بدین و تشکر میکنیم و در آخرم مینویسیم mit freundlichen Grüßen و اسم و فامیلیمون رو مینویسیم. خب میرسیم به ایمیل بعدی. به عنوان مثال پسر شما نتونسته دیروز به مدرسه بره و مثلا دندون درد داشته، دندون چرک کرده، شما بردین دندون پزشکی و تا 2 روز نمیتونه مدرسه بره و این چیزایی که گفتم رو باید به آلمانی توضیح بدیم در داخل ایمیل و بگیم که امروز چیکار کردن و برای فردا چه تکالیفی دارن. Sehr geehrter Baum, mein Sohn konnte gestern nicht in die Schule gehen. Entschuldigen Sie bitte. پسر من دیروز نتونست به مدرسه بره. ببخشید لطفاً. این نامه یعنی این ایمیل اجباریه اینجا، یعنی شما وقتی بچه‌تون نمیره مدرسه حتما باید یک ایمیل بنویسین برای معلم و به این ایمیل میگیم Entschuldigung, Ihre Entschuldigung. hatte Zahnschmerzen und wir mussten dringend zum Zahnarzt gehen. اون دندون درد داشت و ما میبایست سریعاً به دندون پزشکی میرفتیم. Leider muss mein Sohn noch 2 Tage zu Hause bleiben, weil ein Zahn entzündet ist. متاسفانه پسر من باید 2 روز هم توی خونه بمونه چون یک دندونش عفونی شده، چرک کرده. Welche Hausaufgaben muss er machen? کدوم تکالیف رو اون باید انجام بده؟ Können Sie mir bitte Bescheid geben? Und welche Aufgaben haben Sie in der Schule gemacht? میتونید به من خبر بدین و چه تکالیفی رو، چه کارهایی رو توی مدرسه انجام دادید. Ich möchte heute mit ihm ein bisschen zu Hause lernen. Ich möchte heute mit ihm ein bisschen zu Hause lernen. من میخوام امروز یکم تو خونه باهاش کار کنم. In 2 Tagen kommt er wieder in der Schule. 2 روز بعد اون دوباره به مدرسه میاد و در آخرم mit freundlichen Grüßen و اسم و فامیلیتون رو می نویسید. ممنون دوستان که تا آخر این کلیپ همراه من بودید. شما میتونید با لایک کردن و کامنت من رو حمایت بکنید. تا کلیپ بعدی، خدا نگهدار.